زنی رو تصور کنین که برادرش از شهرستان براش نامه مینویسه که یا نمیری توی کار تئاتر و سینما یا میام خودتو شوهرتو میکشم. حالا اون زن چی کار میکنه؟ نه تنها میره تو کار تئاتر و سینما، بلکه میشه اولین کارگردان زن سینمایی ایران. همیشه توی تاریخ اولینا یه جای ویژه‌ای دارن، یه جورای خاصن، ولی خب این اولین بودن باعث میشه ما خیلی ضعفاشون رو نبینیم یا نخواهیم ببینیم. برای همین که اولی هستن برامون کفایت میکنه، ولی بعضی وقتا یه اولیایی هستن که شگفت زدت میکنن. یعنی اونقدر که از یه اولی توقع داری ضعیف نیست، حتی توی موارد خیلی هم خوبه، پیشروتر از بعدی خودشه شاید. حالا ما الان میخوایم در مورد یکی از این اولیا صحبت کنیم، یه فیلم از اونایی که نه تنها ضعیف نیست بلکه خیلی هم در زمانه خودش متفاوته. تازه نه متفاوت با دور و اطراف خودش، که حتی متفاوت با هم نسل‌های خودش تو جاهای دیگه دنیا. فیلم مرجان، تولید 1335. سلام عموکت خدا. سلام آقای مدیر، خوش میگذره؟ با تو چه؟ چیه کرد خدا؟ مثل اینکه دختره حواست خیلی پرت کرده. نکنه گلوت پیشش گیر کرده باشه. با آقای مدیر چی کار داره؟ تو مدرسه کار میکنه. کارگردان کیه؟ خانم قدرت‌الزمان وفادوست که ما اونو به اسم شهلا ریاحی میشناسیم، یا اسمی که اون موقع با اون میشناختنه شهلای خالی. شهلا متولد شهریور 1305 در تهران. ایشون خیلی زود ازدواج میکنه، 15-16 سالگی، با آقای اسماعیل ریاحی. همونطوری که معلومه فامیل ریاحی رو از همسرش میگیره. آقای ریاحی یعنی همسر شهلا خیلی زیاد علاقه‌مند به تئاتر بوده و از همون سال اول دهه 20 وارد تئاتر میشه و از سال 23 شهلا رو هم به تئاتر میبره و فعالیت حرفه‌ای شهلا به عنوان بازیگر شروع میشه. از اوایل دهه 30 هم، یا دقیق‌تر بگم خود سال 30، هر دو وارد سینما میشن. دهه 30 اولای فیلمسازی توی ایرانه، قبلا گفتیم دیگه. سال 1327 اولین فیلم، یعنی فیلم طوفان زندگی، میشه شروع تولیدات سینما ایران، شروع خود سینما ایران. به هر حال سال 30 شهلا به عنوان بازیگر و آقای ریاحی به عنوان فیلمنامه‌نویس و کارگردان وارد سینما میشه. و فکر کرد که اگر منو نبره با خودش و من توی خونه باشم و اون راه رو انتخاب کنه، ممکنه اختلافات فکری و احساسی در ما به وجود بیاد. دست من رو هم گرفت و در مهر 1323 به تئاتر ما پا گذاشتیم. اون زمان وجود زن در تئاتر بسیار کم بود، تعدادشون از تعداد انگشتای یک دست هم تجاوز نمی‌کرد. اینجا یه پرانتز باز کنم. داریم از زمانه ای، از جامعه حرف میزنیم که بازیگری یا کلن هنر توش به شکل امروزش نبوده. یعنی آرتیست، خصوصا کسایی که توی کار تئاتر بودن، مطرب و علاف و بیکار و بیار و اینجور چیزا شناخته میشدن. حالا توی این فضا تصور کنید شما زنم باشید دیگه، نور علی نور. همین الانش هم سخت راستش دیگه. حالا اون موقع با میزان دانش و سواد و همه اینها ببینید چه خبر بوده. حالا من اصطلاحاتی که اون موقع میگفتن رو نمیگم، ولی خب قابل حدس. به هر حال توی این فضا طبعا آدمای کم ولی شجاع و قطعا عاشق کارشون وارد حرفه تئاتر و سینما میشدن. تعداد این آدما اینقدر کم بوده که ورود آدمای تئاتر به سینما کاملا چیز طبیعی، حتی لازمی بوده. کسی دیگه ای نبوده دیگه، یعنی کسی جرأت نمی‌کرده. اینا آب دیده بودن، میدونستن با چی طرفن و خب سینما هم چیز پرزرق و برق و به نظر آب و نوندارتری میومد. ممکنه بگین خب چیش بده، درسته دیگه، ولی باید متوجه باشیم که مدیوم سینما با تئاتر واقعا متفاوته، خصوصا تئاتر اون موقع. و این خودش سرنخی میشه برای که شکل فیلمایی که ساخته میشده چرا این شکلی بوده یا همین، چه در همون سالهای اول و چه در 20 سال بعدش. یعنی قطعا منظورم همه فیلم‌ها نیست، ولی نداشتن دانش کافی سینمایی، ندونستن
تفاوت این دوتا مدیوم و خیلی چیزهای دیگه پایه سینما رو جوری میریزه که با یه کودتا و یه انقلاب و یه جنگ 8 ساله و چند سری اعتراضات و انقلاب تکنولوژیک و شبکه‌های اجتماعی و چه ما انگار هنوزم توی همون نقطه‌ایم. هنوز اغلب فیلمامون بیشتر حرف میزنن تا تصویر نشونمون بدن. هنوز داستانا سطحی و آبکیه، هنوز همه چی فضای قضا و قدری داره و هنوزم هزاران چیز دیگه. ولی خب یه بحث دیگه‌ایه که بعداً حتما بهش میرسیم. الان برگردیم به شهلا. شهلا توی همین سالایی که گفتیم جامعه هنوز پذیرای خیلی چیزا نیست، وارد تئاتر و بعد سینما میشه. ولی از همون اول توی سینما تلاش میکنه یکم متفاوت عمل کنه. یعنی چی؟ یعنی اینکه نقشایی که شهلا بازی میکنه متکی به تکنیک بازیگریش، نه زیباییش. اینکه زیبایی رو کامل کنار بذاریم نه، و خب واقعا هم زیبا بوده، همیشه زیبا بوده، ولی میشه گفت در اکثر انتخاب‌هاش سعی می‌کرده به عنوان ابژه زیبایی صرف توی فیلم حضور نداشته باشه و این نکته خیلی مهمیه. یعنی وارد خود فیلم مرجان که بشیم مشخص‌تر میشه این قضیه. شهلا تا سال 1335 یعنی توی 5 سال 9 تا فیلم بازی میکنه و توی سال 35 در نهایت تصمیم میگیره فیلمی رو خودش تهیه، کارگردانی و بازی کنه. فیلمی به اسم مرجان. منوچهر کیمران به همراه محمد عاصمی فیلمنامه فیلم مرجان رو می‌نویسن. این اولین فیلمنامه هر دوتاشون بوده. کیمران بعداً یکی از پرکارترین فیلمنامه‌نویسای تجاری سینما ایران میشه. تا انقلاب البته. وقتی میگیم فیلمسازی تجاری منظور همون فیلم فارسیه. این اسم محترمانه ترش. فیلم تجاری یا فیلم تجارتی. ولی عاصمی شاعر و روزنامه‌نگار بود. از سال 1320 هم وارد تئاتر سعدی میشه با عبدالحسین نوشین که پدر تئاتر مدرن ایرانه همکاری میکنه و البته عضو کمیته مرکزی حزب توده هم میشه. حالا اینجا یه اتفاق عجیبی هم میفته. طبق اسناد عاصمی بعد از کودتای 28 مرداد مورد پیگرد قرار میگیره و متواری میشه و در نهایت فرار میکنه به آلمان. حالا همین عجیبه که چطور فیلمنامه رو با کیمران نوشته. آیا قبل‌تر نوشتن یا دورکاری کردن یا ایده مثلا از عاصمی بوده کیمران فیلمنامه رو نوشته یا اصلا عاصمی داشته دزدکی زندگی میکرده اون موقع توی ایران بعدتر رفته. به هر حال اینکه دقیقاً قضیه چی بوده رو نمیدونیم و متاسفانه همه دستاندرکاران قضیه هم از دنیا رفتن. اسم عاصمی رو هم به عنوان فیلمنامه‌نویس توی نسخه نهایی نزدن به خاطر همون قضیه تحت پیگرد بودنش احتمال. بعد این هم جای اسمی از عاصمی نیست به عنوان فیلمنامه‌نویس. به هر حال من در مورد زندگی ایشون یکم کنجکاو شدم و اگر چیزی میدونین، منبعی، کتابی، مقاله‌ای، ممنون میشم توی کامنت برام بنویسین که برم سراغش. بریم سراغ فیلمنامه‌ای که این دو نفر نوشتن فیلمنامه متفاوتی بوده. رقص و آواز نداشته، بزن نداشته، شخصیت اصلی زن بوده و خب همین هم باعث میشه که کسی قبول نکنه که این فیلمو بسازه یا تهیه کنه و همینجاست که شهلا وارد میشه. یعنی شهلا فیلمنامه رو میخونه، خودش میاد و با سرمایه گذاری چند تا از آشناهاش شروع میکنه به ساخت فیلم. نقش اصلی یعنی مرجان رو خودش بازی میکنه، نقش مقابل رو میده به محمد علی جعفری که اونم از شاگردای نوشین بوده و البته یه بازیگر خیلی با سابقه و خوشنام در تئاتر. بازیگرای اصلی دیگه هم یکیشون تقی ظهوری بوده که این خیلی قبلتر از تبدیل شدنش به تیپ حسن جقجق است و تاجی احمدی که سالها بعدش، حدود 10 سال بعد، توی یکی از مهمترین فیلم‌های سینما ایران بازی کرده، فیلم خشت و آینه و خب عجب بازی هم کرد. داد بزن جون، داد بزن، تو میتونی داد بزن، تا بزرگ نشدی ترسو بشی داد بزن. منم باید داد بزن. گفتیم که فیلم و داستانش متفاوت بوده. من مجبورم اینجا یه ذره داستان رو به شکل خلاصه بگم که صحبت‌های بعدم واضح‌تر باشه. یه عشقی بین یه دختر کولی به اسم مرجان و معلم مدرسه روستا شکل میگیره. اما معلم بعد مدتی برمیگرده به تهران و مرجان که دوری معلم رو نمیتونه تحمل کنه به تهران میاد تا این مرد رو پیدا کنه.
مرجان دنبال این مرد میگرده اما نمیتونه پیداش کنه. در نهایت از بیمارستانی سر در میاره و همونجا به عنوان پرستار استخدام میشه. همزمان معلم با دختری ازدواج میکنه و مرجان رو به کلی فراموش میکنه. چند سال میگذره، معلم همسرش رو برای زایمان به همون بیمارستان میبره که مرجان توش کار میکنه. بچه به دنیا میاد، مرجان بچه رو از اتاق عمل بیرون میاره که به پدرش نشون بده و ناگهان آقای معلم رو میبینه. اینجا یکم صبر کنیم تا قصه رو یکم بدتر میگم. چیزی که تا اینجا گفتم از قصه که سعی کردم خیلی خلاصه هم باشه، روی کاغذ یه ملودرام ساده است، یه فیلم فارسی تیپ. حتی دختری فقیر عاشق مردی از طبقه دیگه میشه، اما توی جزئیات این فیلم خیلی متفاوته. اولین مسئله همینه که شخصیت اصلی زنه، یعنی ما حدود 80-85% فیلم عملا با خود مرجان همراهیم. اصلا معلم خیلی مهم نیست. ما داریم داستان تغییر یه زن رو میبینیم. نکته اول اینه که توی اون نیم ساعت اول فیلم که عشق و عاشقی ایناست، در حقیقت معلمه داره به مرجان سواد یاد میده. این خیلی مهمه. داریم از دهه 30 حرف میزنیم دیگه. یعنی درست مدرسه هست، دخترها هم باید به مدرسه برن، ولی این قضیه خیلی توی روستاها صدق نمیکنه. یعنی اجباری در مورد مدرسه رفتن دخترها وجود نداره. اینجا ما دختر ساده رو داریم که سواد یاد میگیره و همین سواده داره کم کم شجاعش میکنه. از جایی هم که مرجان به تهران میاد، فیلم باز عجیب تر میشه. یه فصل طولانی از فیلم به پرسه زنیای این زن اختصاص داره. یعنی همینطوری توی شهر میچرخه دنبال آقا معلم، حالا گدایی هم میکنه اون لا، یا لحظات بامزه هم داره و خیلی چیزای دیگه، ولی این پرسه زدن است که مهمه. وقتی فیلمو میبینیم در حقیقت داریم رشد این شخصیت زن رو میبینیم و ترکیب این سواد با شجاعتش و رشدش در نهایت میرسونتش به جایی که پرستار میشه توی تهران، لهجهش از بین میره و حتی میشه پرستار مورد اعتماد دکتر. حالا این چه فرقی داره با باقی فیلم‌های همزمان خودش؟ اولا فیلم‌های دیگه که اتفاقا تعداد زیادیش اصلا داستان‌های روستایی داشته اون اوایل، این سادگی روستایی خیلی تقدیس می‌شده، یعنی به عنوان یک ارزش توی فیلم بوده. مثلا داستانا اینطوری بوده که دختری ساده و روستایی گوله ی آدم شهر رو میخوره، گمراه میشه، به خاک سیاه میشینه، بعد ولی برمیگرده به زندگی ساده روستایی خودش و همه چی در نهایت ختم به خیر میشه. ولی مرجان همینجا فرق میکنه با این. یعنی مرجان کلی بلا سرش میاد ولی هی داره بیشتر درک میکنه زندگی رو، پخته تر میشه و میره جلو. حتی هرچی میره جلو بیشتر وابستگیشو به مردها مثلا مثل پدرش، معلم و هر مرد دیگه که توی داستان کنار میذاره و مستقل تر میشه. مسئله دیگه این که دقیقاً جای اون پرسایی که گفتم توی فیلم هست، توی فیلم‌های دیگه همون جا، یعنی حتی از نظر تایمینگ مثلا دقیقه 60 رقص و آواز بوده، کاباره‌ای، رقصی، عرقی، آوازی و خب مرجان اصلا نداشته، جاش داره پرسه زنی میکنه و ما داریم پرسه زدن این دختر رو توی شهر میبینیم. نکات متفاوتش خیلی خیلی بیشتره ولی تا همینجا فکر کنم منظور رو میرسونه که با چه چیزی طرف. حالا برسیم به ته فیلم. راستش این فیلم 2 تا پایان داره، یکی پایان اصلی و یکی پایان سفارشی، ولی مشکل اینه که پایان اصلی به کلی نابود شده، حداقل تا الان میدونیم که وجود نداره و هیچ کس هم دقیق از اون پایان حرفی نزد. ولی قابل حدسه به نسبت اون پایان سفارشی که روی فیلم گذاشتن. پایان سفارشی از کجا میاد؟ فیلم حدود 1 هفته اکران میشه و نمیفروشه. سازنده ها به اجبار میرن زیر بار این که به فیلم صحنه رقص و کاباره اضافه کنن که فیلم کار کنه. اطلاعاتی که من پیدا کردم رقص و آواز محوش بوده، اما خب خود خانم ریاحی توی مصاحبه جور دیگه اینو تعریف میکنه که میگه که خیلی سنگین رنگین بوده اون صحنه‌ای که اضافه کردن و شبیه فیلم‌های دیگه نبوده که با این اطلاعات نمیخونن. ولی حالا و این هم میگم که نسخه‌ای که من دیدم اصلا این رقص و آواز رو نداشت، یعنی من ندیدم که اصلا رقص و آوازش چه شکلی. این فیلم خوبی بود، آمد روی اکران، دیدیم نخیر، مجبور شدیم یه خوندن و رقص هم بهش اضافه کنیم ولی نه به اون شکل ناهنجار، مدل سنگین رنگینشو. حمیدو بخوام. حمید؟ آه. اینجا حمید نداری؟ به هر حال
دوستان وقتی تصمیم میگیرن رقص و آواز رو اضافه کنن، سر و کله اداره نظارت هم پیدا میشه و پایان فیلم رو تغییر میده و دقیقاً پایان رو شبیه میکنه به اون باقی فیلم‌های دیگه. یعنی دختر سرخورده و دلشکسته به قبیله خودش برمیگرده. ولی خب این اصلا پایان منطقی برای روند فیلم نیست راستش. حالا پایان اصلی چی بوده؟ مرجان آقا معلم رو میبینه ولی آقا معلم اون رو نمیشناسه. مرجان خیلی دلشکسته به اتاق استراحت میره، عکسی که از آقا معلم داره رو نگاه میکنه و بعد انگار تصمیمی میگیره. چند روزی که همسر معلم توی بیمارستان بستریه، مرجان هیچ رسیدگی بهش نمیکنه و ناگهان شبی که باید آخرین داروی زن رو بهش بده، میره توی اتاق داروها، یک شیشه سنبر میداره، میاد به جای شربت توی لیوان زن آقا معلم میریزه و همینجا تصویر قطع میشه. یعنی راستش نسخه‌ای که وجود داره توی این لحظه قطع میشه. این نقطه احتمالاً جاییه که پایان رو تغییر دادن. ولی اگر فرض کنیم مرجان تا ته این راهو میره، یعنی زنه رو میکشه، اینجا اوج فعلیت یافتن این شخصیته. یعنی دست به عمل میزنه، اونم به عنوان یه زن. و خب ما تا سالهای سال، شاید تا چیریکه تارای بهرام بیضایی تو سال 58 اصلا همچین فعلیتی برای یک زن توی هیچ فیلمی نداریم و این خیلی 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 ویژه است. روز از هر کار در میری میای سر راه زنای مردم. تا حالا چند نفر اینطوری گول زدی؟ کی گفت من از کار در رفتم؟ کدوم کار؟ همه رفتن مجلس شبی. بیا من گول بزن ببر جنگل. این فیلم یه نکته جالب دیگه هم داره که سعی می‌کنم خیلی خلاصه فقط بهش اشاره کنم. اونم حرکت دوربینه. دوربین فیلم از حرکت‌های متنوعی استفاده میکنه که واقعا توی سینمای اون موقع اصلا مرسوم نیست. دوربین معمولا ثابت، صحنه‌ها تئاتری ان و اصلا دوربین کاری نمیکنه. خیلی دوربین کاشته میشه اصطلاحاً و بازیگران که بازی میکنن و حرکت میکنن. اینجا ولی ما حتی پلانایی داریم که با تصویر حرف میزنن، یعنی دیالوگی نیست، فقط تصویره. تا اون زمان و حتی چندین سال بعدش فقط ساموئل خاچیکیانه که اهمیت حرکت دوربین رو میفهمه و ازش استفاده میکنه. و خب البته این فیلم بیشرم، اینطوری میخواستی از من مواظبت کنی؟ خوب شد رسیدی افشار. به زور میخواست به من تجاوز کنه. پس فطرت به من میگفت که تو دیگه بر نمیگردی. بی خود بهش اطمینان کردی. در نهایت این فیلم و نسخه اصلی و کاملش هم در دسته فیلم‌های گم شده سینما ایران قرار میگیره، یا بهتر بگم فیلم‌های ناقص که فعلا پیدا نشدن و در دسترس نیستن. در صورتی که اگر در دسترس بود میتونست خیلی از معادلات تاریخ سینمایی ما رو تغییر بده احتمالاً. فیلم توی زمان خودش یه جورایی بایکوت میشه، خیلی ازش حرفی نمیزنن، خیلی حتی نقد منفی هم نمیکنن، عملا نادیدش میگیرن و حتما که یک دلیلش یا اصلی ترین دلیلش اینه که کارگردان و تهیه کننده فیلم زن بوده. اصلا در مورد شک نباید بکنه. شهلا حتی اون موقع اسم خودش رو روی فیلم نمیزنه به عنوان کارگردان. خودش میگه به احترام آقای جعفری که پیشکسوت بودن، ولی من راستش فکر میکنم که نه، دلیلش باز خیلی پیچیده تر و ناراحت کننده تر از این قصه‌ای که خود شهلا میگه. مثلا یک جامعه تماما مرد سالار و کمی عقب افتاده است. نقش مقابل خودم هم دادم به آقای محمد علی جعفری. نقش دیگرش شادروان آقای ظهوری. این فیلم ساخته شد و من به احترام پیشکسوتی آقای جعفری اسم کارگردان حتی من رو این فیلم نذاشتم، فقط نوشتم تهیه کننده شهلا، در حالی که خب در تمام چیزاش خودم پیگیری میکردم و دنبال میکردم. خانم ریاحی بعد این دیگه هیچ فیلمی رو کارگردانی نمیکنه و ما تا یک دهه بعد که فروغ فرخزاد خانه سیاه است رو میسازه هیچ کارگردان زن دیگه رو توی تاریخمون نداریم. البته بعد فروغ هم تا سالهای سال به همین منواله. در دفتر تو همگی اعضای من نوشته شده و چشمان تو ای متعال جنین مرا دیده است. چشمان تو جنین مرا دیده است. شهلا بعد این به بازیگری ادامه میده. خیلی زود البته با عنوان شخصیت مادر توی فیلم‌ها نقش بازی میکنه و خب همین البته باعث میشه که بعد انقلاب بتونه به فعالیتش ادامه بده. در نهایت شهلا در 10 دی ماه 1398 توی یکی از تلخ‌ترین سالهای این سرزمین در 93 سالگی در تهران از دنیا میره. اما
اسمش توی تئاتر و سینمای مملکت تا ابد خواهد بود قطعا. زنی که در زمانه کاری رو کرد که دیگران حتی از فکر کردن بهش هم میترسیدن. برادر من از شهرستان برای من نامه نوشت یا نباید بری تئاتر، یا میام طلاقتو میگیرم یا میکشم هر دوتونو. وقتی که فیلم اومد روی اکران من از مدرسه بیرون کردن، در نتیجه من دیپلم نتونستم بگیرم. سر عموی بنده که من اصلا ندیده بودمش، نه اون منو دیده بود نه هیچی، بهش خبر داده بودن که فلانی دختر عموی تو رفته داره تو فیلم بازی میکنه. بلند شده بوده یک هفتیر ورداشته بوده، گفتن فلانی رسیده و بخواد بیاد بکشه زینتو. همین. خوشحال میشیم اگر این ویدیو یا بقیه ویدیوها رو دوست داشتین با دوستاتون به اشتراک بذارین و ما رو سابسکرایب کنین. ما توی پوزیتیو سعی میکنیم از چیزایی حرف بزنیم که کمتر ازشون صحبت شده یا اصلا ازشون صحبت نشده. این ویدیو در دی ماه 1403 ضبط میشه.